تا زمانی که از شما هیچ چیزی دریافت نکرده، خب مطمئنا خیلی چیزها رو به شما قول میده و باید حواسمون به این قولها و این صحبتها باشه. وقتی که اصرار بکنه برای برقراری روابط نزدیکتر، باید شما حد و حدود خودتون رو بیشتر بدونید تا بدونید که آقا هدف این آقا از این برقراری ارتباط آیا یک دوستی سالمه، یک ارتباط دراز مدته و یا نه هدفش برای این هستش که با شما یک رابطه جنسی رو برقرار بکنه و بعد از اون هم ممکنه حالا با شما بمونه یا نمونه. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، کارشناس علوم رفتارشناسی انسانی و آسیب‌های اجتماعی. در اینجا به بررسی موارد متعددی از روابط عاطفی بین آدم‌ها می‌پردازیم و از اینکه کانال خودتون سیاه سفید خاکستری رو همچنان دنبال می‌کنید مفتخرم. براتون بهترین ها رو آرزو می‌کنم و امیدوار هستم که با دنبال کردن ما بهترین رابطه ها رو تجربه بکنید. با سپاس. خب در مورد آدم‌های سمی میخوام صحبت بکنم. در مورد آدم‌هایی که در رابطه با شما قرار میگیرن، ممکنه یه سری از اعلان خطرها رو به شما برسونن، به شما نشون بدن و بعد شما با هر زحمت و مشقتی که هست از این رابطه خارج بشید. اما این آدم‌هایی نیستن که دست بردارن. این آدم‌ها تازه برای شما شروع میکنن به ایجاد مزاحمت، پیگیری و دچار مشکل میکنن شما رو. باید بدونیم که با این دست از افراد چگونه میتونیم برخورد بکنیم. راهکارهای خروج از رابطه چیه و چه کار بکنیم که بعد از خروج از رابطه دچار درگیری و مسائل و مشکلات نشیم. معمولاً یکی از دلایلی که آدم‌های این چنینی به ما آزار میرسونن، بخش عمده‌ایش راجع به مسائل ذهنی اونهاست. یعنی افراد بیماری هستن که خودشون هم شاید از نوع بیماری خودشون هیچ گونه آگاهی ندارن و در صدد این هم بر نمیان که به خودشون کمک کنن. چرا؟ چون اصولاً خودشون رو بیمار نمیدونن و این خطرناکترین نوع بیماریه. وقتی که شما آگاه نباشید که ممکنه به خودتون و یا دیگران چقدر آسیب بزنید و چقدر میتونید خطرناک باشید، پس مطمئناً یک موجود بسیار خطرناکتر هستید. چون آدمی که آگاهی داره در صدد درمان برمیاد، از دارو استفاده میکنه، به مشاوره مراجعه میکنه و طبیعتاً سعی میکنه که شرایط رو برای خودش و اطرافیانش نرمال نگه داره. اما خب خیلی از آدم ها هستن که بدون اینکه بدونن بیمار هستن میان وارد روابط با آدم ها میشن و بعد از مدتی شروع میکنن ذات واقعی خودشون رو به اونها نشون دادن و خطرات رو برای اونها به وجود میارن. آسیب های جسمی، روحی و روانی زیادی رو ممکنه به اونها بزنن که ممکنه با تحقیر و توهین شروع بشه، با درگیری های فیزیکی ختم. اما خب ممکنه آسیب هایی در این رابطه خورده بشه که جبران ناپذیر باشه. پس باید این رو توجه بکنیم که چجوری میتونیم این آدم ها رو بشناسیم یا وارد رابطه باهاشون نشیم یا اگر شدیم چگونه ازش خارج بشیم. ببینید شما تا زمانی که یک رابطه رو شروع نکردید، طبیعتاً به عنوان یک انسان آزاد انقدر قدرت تفکر و بینش رو دارید که آدم‌ها رو کمابیش از جانب اطرافیانشون بتونید بشناسید. یعنی به زمانی که شما با یک نفر در یک محیطی آشنا میشید، طبیعتاً راجع به ارتباطات خیابونی صحبت نمی کنم. راجع به آدم‌هایی صحبت می کنم که در محیط اطراف، اقوام و همکارهای شما دسته‌بندی میشن. آدم‌هایی که شما هم یک شناخت نسبی خیلی کوچیک دورادور ازشون دارید، حالا به واسطه یک سری از مسائل به اونها علاقه‌مند میشید یا اونها به شما ابراز علاقه و اصرار میکنند که شما رو وارد یک رابطه بکنن. چون طبیعتاً ما راجع به آدم‌هایی که در خیابون باهاشون آشنا میشیم، حالا در پارک، در یک مهمانی، در یک جشن عروسیه و یا این دست قبیل جاهایی که ما ممکنه برای چند ساعت اونجا باشیم و دیگه در کنار اون آدم‌ها هرگز قرار نگیریم. نه، راجع به آدم‌هایی که با شناخت کمی و نسبی در اطراف زندگی ما حضور دارن صحبت می‌کنم. حالا اگر ما وارد این رابطه شدیم،
تا جایی که میتونید ابتدا به ساکن سعی کنید تا حدودی از اون آدم اطلاعات و شخصیتش رو بیرون بکشید. یعنی با سوالهای متفاوت ببینید که این آدم کجا از کوره در میره، آستانه تحملش چقدره، راجع به مسائل چه فانتزی های فکری و جنسی داره و بیشتر اوقات داره با شما چگونه رفتار میکنه. در ابتدا مطمئناً از کلمات پرمهر و عاشقانه استفاده میکنن که لزومی نداره. یک آدم در 48 ساعت اول نمیتونه عاشق شما بشه و انقدر راحت ابراز علاقه بکنه. طبیعتاً آدم‌ها بر اساس نیازی که در درون خودشون میبینن احساساتشون رو بروز میدن، نه بر اساس آن چیزی که شما میخواید. خب طبیعتاً این آدم‌ها میان یک سری رفتارها رو به شما خواسته و ناخواسته توی چند روز اول آشناییتون به شما نشون میدن. حالا اگر شما خیلی شیفته و فریفته اون آدم‌ها نشده باشید، اون وقته که میتونید با چشم بازتری به اون شخص و رفتار و سکنات و حرفهایی که میزنه نگاه بکنید و اونها رو بررسی بکنید. خب در این بررسی ها یک سری از موارد برای شما روشن میشه. سعی کنید که با مخالفت کردن نسبت به یک سری از موارد اون حس رو در اون آدم بشناسید، ببینید که چگونه رفتار میکنه، آیا زود عصبانی میشه، آیا آدمیه که برای رسیدن به مقصودش چقدر به شما پوینت و امتیاز میده و یا کوتاه میاد، که اینها همون اعلان خطر هاست. چون طبیعتاً تا زمانی که از شما هیچ چیزی دریافت نکرده، خب مطمئناً خیلی چیزها رو به شما قول میده و باید حواسمون به این قول ها و این صحبت ها باشه. وقتی که اصرار بکنه برای برقراری روابط نزدیکتر، باید شما حد و حدود خودتون رو بیشتر بدونید تا بدونید که آقا هدف این آقا از این برقراری ارتباط آیا یک دوستی سالمه، یک ارتباط دراز مدته و یا نه هدفش برای این هستش که با شما یک رابطه جنسی رو برقرار بکنه و بعد از اون هم ممکنه حالا با شما بمونه یا نمونه. اما این دسته افراد رو میگم با به چالش کشیدن میتونید آستانه تحملشون رو پیدا بکنید. اون وقتی که میبینید در چه شرایطی بابت چه چیزهای کوچکی میتونن چه عکس‌العمل‌های خشن و بزرگی رو به شما نشون بدن. خب پس طبیعتاً میدونید این آدم کاملا رد فلگ های خودش رو داره به شما اعلام میکنه و نشون میده. پس هرچه کمتر با این آدم نزدیک و صمیمی بشید طبیعتاً بهتره. نکته دومی که وجود داره این هستش که در روابطی که دارید تا جایی که میتونید، مخصوصاً خانم ها و دختر خانم ها، اطلاعات شخصی زندگی خودشون رو خیلی در ابتدای آشنایی باز نکنن. یعنی این دسته از پسرها معمولاً دوست دارن که از شما اطلاعات زیادی بگیرن تا فردای روزی که شما رو در زندگیشون نداشتن شما رو تعقیب بکنن و برای خودتون و خانواده‌تون مزاحمت ایجاد بکنن. شماره تلفن اقوام نزدیک، خواهر و برادر، خاله، عمو، دایی، پدر، مادر رو از شما مطالبه میکنن. آدرس خونه خانواده‌تون رو میخوان، مادر بزرگ، پدر بزرگ و غیره، تا اینکه اگر شما رو از دست دادن راه‌های برقراری مجدد ارتباط رو با شما داشته باشن. عمدتاً شماره دوستان صمیمی و نزدیک شما رو میخوان. معمولاً از شما درخواست میکنن که برای دیت‌های اول و قرارهای اول حتماً با یکی از دوستانتون برید که باب آشنایی رو باز بکنه تا برای ارتباطاتی که بعداً میخواد به دست بیاره از الان در حقیقت نقشش رو کشیده باشه. خب این دسته از افراد وقتی که شما اطلاعات خودتون رو کاملا در اختیارشون میذارید، گاهی وقتا اهرم فشار رو دستشون دادید بدون اینکه متوجه بشید این آدم پس از پایان رابطه میتونه در محل کارتون، منزل خانواده، منزل اقوام، در کنار دوستانتون مزاحمت هایی رو ایجاد بکنه که راه فراری از دستش ندارید. اگر شما یک شماره تلفن در اختیارش گذاشته باشید و وقتی که بعد از مدت کوتاهی متوجه رفتار و اخلاق اون بشید، در نهایتش این هستش که شما خط موبایلتون رو خاموش میکنید و یا عوض میکنید و هیچ راه دسترسی به شما رو دیگه نداره. ولی آدم هایی که از ابتدا شروع میکنن کنجکاوی کردن که خونتون کجاست،
خونه مثلا اقوام نزدیکت، خونه دوستات، محل کارت و شما صادقانه همه اینها رو به اون میگید، پس طبیعتاً راههای ورود و ضربه رو برای خودتون باز کردید که از اون نقطه ها آسیب پذیر بشید و لطمه بخورید. تا زمانی که شناخت کافی نسبت به آدم ها پیدا نکردید، احساس صمیمیت بیش از حدی رو برقرار نکنید. اصول روانشناسی میگه که انسان ها باید حدود 90 روز حداقل در رابطه با هم باشن و بعد از اون اگر خواستن ارتباط نزدیک فیزیکی رو برقرار بکنن. اما کسی اگر زودتر از این 90 روز به شما اصرار کرد برای برقراری ارتباط، مطمئن باشید که در بقیه موارد هم آدم صبوری نیست، فقط دنبال این هستش که زودتر به اهدافی که در ذهن خودشه برسه و بعدش هم میگه اگر هم به نتیجه ای نرسید و این رابطه سرانجامی نداشت، من لذت جنسی خودم رو از این آدم برده باشم. پس خانم‌ها همیشه در معرض این خطرات هستند و اینجور افرادی که دچار ذهنیت‌های بیمارگونه هستند و به شما نزدیک میشن، سعی میکنن از شما اطلاعات کافی رو بگیرن تا شما راه فراری از دستشون نداشته باشید. ممکنه بعد از اینکه به ماهیت اونها پی ببرید و از اون رابطه حالا بعد از هر تایمی که خارج بشید، اون وقته که اون آدم‌ها شروع میکنن به واسطه تراشی. همون افراد نزدیک شما رو دائما مورد آزار قرار میدن تا شما رو متقاعد بکنن که به رابطه برگردید. ممکنه سر راهتون قرار بگیره به بهانه این که من تو رو میرسونم، من تو رو میبرم، من تو رو میارم، دائما مجبورتون میکنه که ازش تمکین بکنید و تن به خواسته های نامعقولش بدید. پس باید بدونید که وقتی که ما هنوز هیچ شناختی از طرف مقابلمون نداریم، خیلی اطمینان نکنیم تا امنیتمون به خطر نیفته. هرچقدر ما دیرتر راجع به شخصیت خانوادگی و اون مواردی که در خانوادهمون وجود داره از قبیل مسائل شخصی و خانوادگی رو کمتر به طرف مقابلمون بگیم، در دراز مدت دستمون بازتره. اما زمانی با یک نفر ما همراه میشیم، به این آدم اعتماد میکنیم و این آدم رو انسان شریف و درستی میدونیم و میدونیم که با این آدم میخوایم سالیان سال در راهی که قرار هستش باشیم قدم برداریم، اون وقته که میتونید یواش یواش از خصوصیات و از مسائل خصوصی خانواده‌تون اون آدم رو مطلع بکنید، به واسطه اینکه اون هم با خلق و خوی شما و خانواده شما هم آشنا بشه تا اون هم در تصمیم گیری آگاهانه و با چشمانی باز بتونه مسئله روابط دراز مدت رو با شما مدیریت بکنه. پس بدونیم که آدم هایی که سمی هستن ممکنه صدمات جبران ناپذیری رو حتی بعد از جدایی از شما به شما وارد بکنن، سعی کنن با عزیزان شما ارتباط بگیرن و این اتفاق رو برای این میخوان، برای اینکه به شما دوباره لطمه بزنن، شخصیت شما رو زیر سوال ببرن و اینکه خب طبیعتاً میبینید که در جامعه امروز ما اینکه اگر یک آقایی با یک خانمی دوست هست یا برعکس، ممکنه صمیمی‌ترین دوستش عامل خیانت و یا برهم زدن اون رابطه بشه. پس میگم سعی کنید که برای امنیت خودتون هم که شده حواستون رو بیشتر جمع بکنید، از دادن اطلاعات غیر ضروری خودداری بکنید، با سوالات مختلفی اون رو در حقیقت به چالش بکشید تا ببینید که بابت چه چیزهایی از خودش چه عکس‌العمل‌هایی نشون میده. طبیعتاً هر چقدر انسان پنهانکار باشه اما یک جاهایی نمیتونه جلوی خودش رو بگیره و ذات خودش رو نمیتونه پنهان بکنه. راجع به مسائل گذشته ارتباطات شخصی و خصوصیتون خیلی صحبت نکنید، چون به هر حال خیلی ویژه نیست، خیلی زیبا نیستش که من بدونم دارم به چه شخصی وارد چه رابطه‌ای میشم، چون طبیعتاً اون رابطه چه درست بوده باشه چه غلط، انتخاب شما بوده و در اون زمان به درستی از نظر خودتون یک انتخاب داشتید، ازش لذت بردید و خب خیلی ماهیت‌های پنهان دیگه هم ممکنه درش بوده باشه که به من نوعی که وارد رابطه جدید با شما میشم اصلاً ارتباطی نداره. پس خیلی از جزئیات شخصی خودتون و خانوادگیتون رو مطرح نکنید.
بگذارید که یک مدت زمان معقولی بگذره، بعد وارد رابطه‌های صمیمی‌تر بشید. سعی کنید که حریم و حدود خودتون رو مشخص بکنید و اینجور آدم‌ها یک نشانه خیلی بارز دارن. این آدم‌ها از 10 فرسخی قابل تشخیص هستند. آدم‌های خودخواه، آدم‌های مغرور، آدم‌های خودشیفته و در اصطلاح آدم‌هایی هستند که برای رسیدن به مقاصد خودشون مطمئناً از روی خیلی ها رد میشن تا به اون چیزی که میخوان برسن. این دسته افراد پس میگم قابلیت‌های شناساییشون برای ما ممکنه راحت باشه، ممکنه سخت. اما برای منی که تجربه زیادی در این حوزه دارم، کمابیش میتونم تا حدودی بسیار زیاد تشخیص بدم که چه کسی از چه شخصیتی بهره‌منده و یا از چه بیماری رنج میبره. باید این نکته رو توجه بکنید که این آدم‌ها رو بتونید بشناسید، ازشون دوری بکنید و اگر هم خدای نکرده بنا به یک سری اتفاقات ترجیح میدید که در رابطه به اونها بمونید، مطمئن باشید که در آینده هر آن چیزی که امروز به دست آوردید رو 10 برابرش رو از دست خواهید داد. پس نگاه نکنید که امروز من در کنار یک آدم بیمار چه انتفاعات و منفعت‌هایی رو دارم و مطمئن باشید که 10 سال دیگه افسوس خواهید خورد که چرا همچین موقعیتی رو برای خودم به وجود آوردم و ازش خارج نشدم. آدم‌ها با توجه به نیازها و شرایطی که دارن جذب همدیگه میشن. باید همیشه یادمون باشه که اگر ما انسان مستقلی هستیم، دارای یک احترام هستیم، دارای نیاز به محبت، توجه و دلجویی هستیم و نباید کاری بکنیم که شخصیتمون رو دست کسانی بسپاریم که هر لحظه به هر شکلی که دوست دارن با ما رفتار بکنن و ما برخورد بکنن. این جمله رو در پایان اکثر اپیزودها میگم، امیدوارم که تکراری نباشه. اگر تا امروز ما رو سابسکرایب نکردید و دنبال نکردید، از پایین همین ویدیو خوشحال میشم که شما هم به دوستان ما بپیوندید و این کانال رو حمایت بکنید. آیدی تلگرام هم من براتون میذارم. اگر نیاز به مشاوره داشتید خوشحال میشم که در حد بضاعت پاسخگوی شما باشم. براتون بهترین ها رو آرزومندم. شاد و پاینده و پیروز باشید.